بله، عرض کنم به حضور شما الان اگر برید موزه گلستان تهران یه نامه میبینید که نوشته نامه‌ای به خدا. به جون خودم برید سر بزنید بپرسید این نامه‌ای به خدا مال کیه. مال شخصی است به نام نظرعلی طالقانی. ایشون یه نامه به، حالا عرض میکنم، ایشون در دوره طلبگی در زمان ناصرالدین شاه خیلی وضع و اوضاع مالیش بد بوده، انقدر که به نون شبش محتاج میشه. طوری میشه که میگه بهتره من اصلا دیگه درس و اینا رو بذارم کنار، بیخیال شم از قم، برم حداقل بتونم یه کاری بکنم، یه نونی در بیارم، بتونم شب گشنه نخوابم. بعد میگه آخه خدایا من باید دلم به تو روشن باشه، تو هستی، چگونه ممکنه وقتی تو هستی من گشنه بخوابم؟ بیام یه نامه بنویسم واسه مثلا علما و فضلای زمان خودم، شاید اونا به دادم برسن. میگه چطور اصلا به خود شاه نامه بنویسم؟ میگه اصلا به امیرالمومنین نامه بنویسم که انقدر بهش ارادت دارم. بعد یه خود فکر میکنه، میگه اصلا من چرا باید به بندگان خدا نامه بنویسم؟ یه نامه می‌نویسم واسه خود خدا. برمی‌داره یه نامه بامزه برای خدا می‌نویسه که عرض کردم این نامه توی موزه هست. می‌نویسه بسم الله الرحمن الرحیم، جناب خدا سلام علیکم، من بنده شما هستم و البته و صد البته خیلی بیچیز و خیلی بدبخت و فقیر. از اونجایی که در قرآن خود شما فرمودید که هیچ بنده ای را نیافریدم مگر آن که روزی او را تأمین می کنم، این چه وضعیه؟ من روزیم تأمین نشده، شرایطم خیلی بده، میخوام درس بخونم. و از اونجا که خودتون فرمودید لا یخلف المیعاد، محال ممکنه خلف وعده بکنم، وعدتون باید عملی بشه. خب پس بدین ترتیب من موارد زیر را از شما طلب میکنم. یک، یه خانه وسیع میخوام. دو، یه باغ میخوام که بعضی وقتا توش بچرخم. سه، یه کالسکه با 2 تا اسب سرحال. 4، یه خادمم بد نیست به ما عطا کنی. 5، یک زن زیبا برای همسری و البته متدین. 6، یه مقدارم پول به ما بده یه تجارتی بکنیم در کنار درس خوندنمون، به هر حال نمیشه که من همش اینجوری گشنه بمونم. لطفاً در صورتی که خواستید اینها رو بدید با بنده یه هماهنگی بفرمایید. نظرعلی طالقانی، مسجد مروی، حجره 16. میگه خب نمره کجا ببرم؟ خب هر جا ببرم خدا میتونه بخونه، اما بهتر ببرم مسجد. میبره توی مسجد که قبلا بهش گفتم مسجد چاه، الان مسجد امامه. میره همینجا توی تهرون مسجد امام، میره یه جایی توی حیات لای جرز دیوار این نامه رو اینجوری میذاره اونجا و میره. به جون خودم واقعیه، میتونید داری نامه رو ببینید. ناصرالدین شاه با یه سری از این ملازمان داشته از کنار مسجد رد میشده که یهو یه بادی میچرخه و میبینه یه نامه میفته جلوی پاش. نامه رو برمیداره باز میکنه، میگه بروید این نظرعلی طالقانی را نزد بنده بیاورید. نظرعلی طالقانی رو میبرن پیش شاه. میگه من اصلا یعنی اهل این که به کسی اینجوری کمک بکنم، کسی نامه برای من بنویسه، کسی همچی چیزی برای خود من بنویسه نیستم. 1 ریال که هیچ، یه پاپاسی هم کمک نمی کنم. نظرعلی میترسه، میگه اما مجبورم، خداوند جلیل الرحمن نامه‌ای با باد جلوی پای من انداخته و چاره ای ندارم جز این که من این چیزایی که خواستی، ماشاءالله چقدرم، ماشاءالله چقدرم درخواست داری، همشو بهش بدید. اما این نامه رو چی جوری جرأت کردی برای خدا اینجوری بنویسی؟
نظر علی یه لبخندی میزنه و میگه که دل من روشن بود اما فقط به خود خدا، این هم از توکل ما.